سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با اینکه چه گیاهانی برای عفونت گوش مفید هستند و چگونه میتوان درد گوش رو تسریع کرد و همینطور اگه درد گوش داشتید از کدام گیاهان میتوانید استفاده کنید و برای گرفتگی گوش به طور طبیعی چه راهکارهایی رو میتونید به کار بگیرید. مطالبی رو در این ویدیو براتون تهیه کردیم که امیدواریم مورد استفاده شما قرار بگیره. اون رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بگذارید و همچنین عضو کانال ما بشید. اما چه گیاهانی برای عفونت گوش مفید هستند؟ برخی از مطالعات ثابت کرده که قطره‌های گوش حاوی قطره‌های گل همیشه بهار، مالین، مخمر قطره‌های گوش گیاهی سنجان و سیر به اندازه قطره‌های گوش تجویز شده در داروخانه‌ها در تسکین درد مؤثر هستند. چگونه میتوان درد گوش رو سریع تسکین داد؟ میتونید که این گزینه‌های زیر رو برای تسکین درد گوش خودتون امتحان بکنید. یک دستمال سرد روی گوش بمالید، از خیس شدن گوش خودداری کنید. برای کمک به کاهش فشار گوش راست بنشینید و همینطور میتونید از قطره‌های گوش بدون نسخه دکتر استفاده کنید. همچنین مسکن‌هایی که در داروخونه وجود داره میتونه کمک شایانی به کاهش درد گوش شما بکنه. همینطور برای کاهش فشار هوا در گوش میتونید که آدامس بجوید. اگه گوش درد داشتید از کدام گیاهان میتونید استفاده کنید؟ رایج‌ترین گیاهان برای درمان گوش درد جینکو بیلیوبا رایج‌ترین گیاهان برای درمان گوش درد بودند که اغلب برای درمان وزوز گوش استفاده شدند. چگونه میتوان از گرفتگی گوش به طور طبیعی خلاص شد؟ در اینجا مواردی وجود داره که میتونید برای از بین بردن احتقان سینوسی و احتقان گوش انجام بدهید. میتونید از مسکن‌های ضد احتقان بینی استفاده کنید. همینطور میتونید در بینی خود به آرامی بدمید. از شستشوی بینی و یا سیستم تنفسی خودتون خودداری کنید. همینطور میتونید از مرطوب کننده استفاده کنید، چون هوای خوش میتونه مجاری بینی شما رو تحریک بکنه. همینطور از دود تنباکو و سایر عوامل محرک کننده اجتناب کنید. درمان خانگی رفع گرفتگی گوش در اثر سرما چیه؟ اگه گوشهای شما بسته شدن سعی کنید آب دهنتون رو قورت بدید، خمیازه بکشید یا آدامس بدون قند بجوید تا لوله های استاش باز بشن. اگه این کارا موثر نشد میتونید یک نفس عمیق بکشید و سعی کنید در حالی که سوراخ‌های بینی خود را بسته و دهان خود را باز نگه داشته و از بینی خود به آرامی به بیرون بدمید. چه نوع چای‌هایی برای عفونت گوش مفید هستند؟ روغن درخت چای به طرق مختلف مورد استفاده قرار میگیره. میتونید چند قطره گرم شده از این روغن چای رو در گوش خودتون بچکانید و درد گوش خودتون رو تسکین بدید. کدام روغن‌های گیاهی برای عفونت گوش مناسب هستند؟ روغن‌های درخت چای، روغن پونه کوهی، روغن ریحان، روغن سیر به طور خاص درد گوش رو کاهش میدن. سعی کنید چند قطره از این روغن‌ها رو با چند قطره دیگه از روغن زیتون مخلوط کرده و مستقیما داخل گوش خودتون بریزید. کدام قطره برای درد گوش مناسبه؟ قطره‌های مانند آنتیپرین و بنزوکائینوتیک برای تسکین درد گوش و تورم ناشی از عفونت گوش میانی استفاده میشه و ممکنه همراه با آنتی بیوتیک‌ها برای درمان عفونت‌های گوش درد شدید مورد استفاده قرار بگیرند. همچنین برای از بین بردن تجمع موم گوش در گوش هم استفاده میشه. هر دوی این قطره‌ها یعنی آنتیپرین و بنزوکائین در گروهی از داروها قرار دارند که به اونها مسکن گفته میشه. چگونه میتونید تشخیص بدید که درد گوش شما جدی است؟ برای علائم گوش درد شدید باید حتما به پزشک مراجعه کنید یا به مرکز مراقبت‌های فوری. کاهش شنوایی جزئی، زنگ زدن در گوش و یا سرگیجه، مشاهده علائم عفونت از جمله تب، همینطور مشاهده ترشح چسبناک یا خونی که از گوش خارج میشن، افزایش درد هنگام تکان دادن گوش، دمیدن بینی که منجر به درد گوش میشه. وقتی یک حبه سیر رو در گوش خودتون میگذارید چه اتفاقی میفته؟ سایر ترکیبات کاهش درد
کمک میکنه. در مطالعه‌ای که روی 103 کودک مبتلا به عفونت گوش میانی انجام شد، مشخص شد که سیر حاوی ترکیب آلینیوم ساتیوم هست و به کاهش درد گوش کمک میکنه. آیا می توانید از سرکه سیب در گوش خود استفاده کنید؟ میتونید یک قسمت مساوی سرکه سیب رو با آب گرم و نه داغ مخلوط کنید. با استفاده از یک بطری قطره چکان تمیز یا سرنگ بچه 5 تا 10 قطره در هر گوش آسیب دیده بچکانید. گوش خود رو با یک پنبه یا پارچه تمیز بپوشانید و به پهلو تکیه بدید تا قطرات وارد گوش شده و در گوش بنشیند. این کار رو حدود 5 دقیقه انجام بدهید. آیا می توانید بدون عفونت گوش درد داشته باشید؟ این میتونه زمانی رخ بده که هوا و مایع در پشت پرده گوش جمع شده و باعث درد و کاهش شنوایی بشن. به این نوع بیماری اوتوزمیانی سروز گفته میشه که به معنی جمع شدن مایع در گوش میانی هست. چرا بعضی موقع‌ها گوش چپ گرفته میشه؟ این میتونه ناشی از تجمع مایعات، صداهای بلند، اجسام خارجی در گوش، ضربه شدید سر، تغییرات شدید فشار هوا و عفونت گوش باشه. پارگی پرده گوش میتونه گوشهای شما رو در برابر عفونت‌هایی که ممکنه لوله‌های استاش رو بیشتر مسدود کنه آسیب پذیر کند. چه چیزی باعث ایجاد مایع در گوش میشه اما عفونت نمیکنه؟ علل شایع ایجاد مایع در گوش برای بزرگسالان و کودکان عبارتند از بزرگ شدن بافت سینوسی، پولیپ بینی، لوزه‌ها و آدنوئیدها یا سایر رشدهایی که لوله شنوایی را مسدود می‌کنند منجر میشه که معمولاً ناشی از سینوزیت مزمن میباشد. آیا مایعات داخل گوش میتونه باعث سرگیجه بشه؟ گوش داخلی باعث سرگیجه میشه. همینطور اختلال در گردش خون یا فشار مایع در گوش داخلی میتونه باعث وزوز گوش و گیجی سر بشه. چگونه تعادل گوش داخلی رو برطرف میکنید؟ تمرینات بازآموزی تعادل و توانبخشی دهلیزی درمانگرانی که در زمینه مشکلات تعادل آموزش دیدند، همینطور انجام برنامه‌های بازآموزی و تمرینات تعادلی گوش رو میتونید انجام بدهید. تغییر رژیم غذایی و شیوه زندگی، استفاده از داروها و در مرحله آخر عمل جراحی میباشد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو به اشتراک بذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.